دوستان عزیزم، درود و مهر. امیدوارم هر کجا این دنیا هستین حال دلتون عالی باشه. امروز میخوایم یه غذای پاکستانی درست کنیم که دلیل محبوبیتش رو از همون اولین قاشق میفهمید. اگه دوست دارین یه طعم جدید و متفاوتی رو تجربه کنید تا آخر ویدیو همراه من باشید. شش عدد پیاز رو به صورت خلالی ریز میکنم. داخل تابه مقداری روغن ریختم. بعد از داغ شدن پیاز ریز شده رو بهش اضافه میکنم. هم میزنم، زمان میدم تا پیاز طلایی بشه. بعد از طلایی شدن از روغن خارج میکنم. 650 گرم مرغ نیاز داریم که من از ران مرغ استفاده کردم. 2 عدد گوجه فرنگی پوستش رو بگیرید و به صورت نگینی خورد کنید. این غذا برای 4 نفر در نظر گرفته شده. شما بر اساس تعداد نفرات مواد رو کم یا زیاد کنید. تو هر مرحله که مواد رو ریز میکنیم به مرغ اضافه میکنیم و همچنین 1 نصف فلفل دلمه‌ای نیاز داریم که من 1 عدد فلفل دلمه‌ای سبز و نصف قرمز استفاده کردم. شما میتونید از 1 رنگ استفاده کنید و همچنین 2 عدد فلفل قلمی تند که اگر تندی غذا رو دوست ندارین میتونین از 2 عدد فلفل قلمی شیرین استفاده کنید و به جرئت میگم یکی از خوشمزه ترین پلو مخلوط هایی بود که تا به امروز درست کردم و بهتون پیشنهاد میکنم که حتما امتحانش کنید. 6 قاشق غذاخوری ماست و نیاز به 4 حبه سیر دارین که من رنده ریز کردم و زنجبیل تازه که رنده شدهش باید 1 قاشق غذاخوری سرپر باشه. من اندازه ها رو هم در طول ویدیو میگم هم داخل دیسکریپشن نوشتم. و گشنیز تازه که من تو 2 مرحله ریز میکنم که مرحله اول 6 قاشق غذاخوری نیاز داریم و برای مرحله آخر 5 قاشق غذاخوری. گشنیز خورد شده رو همراه با فلفل قلمی تند به بقیه مواد اضافه میکنم و پیاز داغی که آماده کرده بودیم مقدارش رو توی این مرحله میریزم و مقدارش رو برای مرحله آخر گذاشتم کنار. ادویه های این غذا هم شامل ادویه بریانی هستش که مقدارش بیشتر از همه ادویه های 3 قاشق غذاخوری. بقیه ادویه های 1 قاشق چایخوری که شامل پاپریکا، نمک، پودر تخم گشنیز، ادویه کاری و فلفل سیاه و مقداری روغن. همه مواد رو با هم دیگه مخلوط میکنم و در آخر آب 1 عدد لیمو ترش تازه رو میگیرم و به بقیه مواد اضافه میکنم و به مدت 2 ساعت این مواد رو میذارم داخل یخچال. بعد از 2 ساعت از یخچال خارج میکنم. مرغ‌ها رو میریزم داخل قابلمه و بدون اینکه آبی بهش اضافه کنیم زمان میدم تا مرغ بپزه. تو همین مرحله مقداری زیره سابیدم بهش اضافه میکنم و دیگه زمان میدم. بعد از اینکه مرغ‌ها پخته شد و جا افتاد مرغ‌ها رو از داخل قابلمه خارج میکنم و میذارم این سس به روغن بیاد چون ما این سس رو برای مرحله آخر نیاز داریم. داخل قابلمه مقداری آب ریختم و 2 عدد برگ‌وبو رو همراه با 3 عدد هل بهش اضافه کردم و شما میتونید زیره پلویی هم تو همین مرحله بریزید و 4 پیمانه برنج که همیشه گفتم برای انواع پلوهای مخلوط باید برنج رو زنده تر آبکش کنید. داخل قابلمه مقداری روغن ریختم. تهدیگ مورد نظرتون هر چی که هست بذارین. من از نون پیتا استفاده کردم. لایه اول برنج میریزم و بعد مرغ و سس مرغ که گفتم به روغن بیاد توی این مرحله استفاده میکنیم و مقداری گشنیز تازه و پیازا. این کار تکرار میکنیم تا مرحله آخر. ترکیب مرغ با این سس خوش‌عطر وقتی با برنج مخلوط میشه یه طعم کاملا متعادل و دلنشین به وجود میاره. عطر گشنیز تازه این غذا رو واقعا متفاوت و لذت بخشتر کرده بود. و 3 عدد فلفل قلمی تند میریزم، مقداری زعفران و میذارم به مدت 1 ساعت و 15 دقیقه دم بکشه.
اگه به غذاهای برنجی و طعم‌های متفاوت علاقه دارید، حتما این پلو مخلوط پاکستانی رو امتحان کنید. خوشحال میشم بعد از درست کردنش نظرتون رو برام بنویسید. اگه ویدیو رو دوست داشتید لایک و برای دیدن دستورهای بیشتر کانال رو دنبال کنید. سپاس از همراهی همیشگیتون. تا ویدیوی بعدی مراقب خودتون و خوبی هاتون باشید. تا درودی دیگر، بدرود.